تو ای عشق و ای تمام وجودم، تو بود و نبودم فدای رخ تو همه عالم. بیا بنگر بر دل غم دیده که جز تو ندیده، ز غم چه کشیده به این عالم. یک دم بنگر حال زار مرا، بیقرار مرا، ای تمام امیدم، تو صبح سپیدم، ز نرگس چشمت ببین چه کشیدم. یا ابا صالح مددی، یا ابا صالح